چیز نفهمیده میرم اساس شد. خب بسیار درود و عرض احترامات هموطنان عزیز به نهایت گرامی و عالی قدرم. امیدوارم که یکی شما خوب صحت سلامت و سربلند هم باشین دوستای عزیزم. راستی نفهمیدم یک کمتر باید خیلی باشه، چطور بلند باید رفت چه خیلی شد. دوستای عزیز مهربانم، امیدوارم که یکتون خوب صحت سلامت و سربلند هم باشین. این بیرقی بگیم که قلقی خدمت است بمون در همجا، یکیش در پشتم یکیش در برم. خلاص قهرمان ها امروز کم ترکک در برای قهرمان ها گپ میزنیم، نه اونقدر زیاد کوشش میکنیم کوتاه‌تر گپ بزنیم. سرزمین عزیز ما همه وقت دوره بگیم که قهرمان خودش به دنیا میاره، گرچند ظالم ها و بگیم شکست میتین و انسان ها را، یا اینکه بعضا قهرمان های ما بعدا رفته تبدیل به ظالم میشوند. در همین مسئله کمی صحبت کردنی هستم، وقتی شما را بسیار نمیگیرم تو حداقل کوشش کنم که میره بگم. سر میکنیم از وسه یکی از قهرمان های بگیم تاجیک است، ملتش هم تاجیک است و تاجیکستانی هست، خصوصا برای آبادی و آزادی مردم، از ظلم خلاص کردن مردم. واسه میدان برآمد، واسه کوشش کرد که مردم از ذلت زلالت کشه بروره و همچنان بگیم که واسه قتل شد، زیر دار رفت. با گفته ها زیر دار، اما اصل قصه واسه زیر دار نیست. خلاص قتل شد، خلاص زیر دار رفت. بیای روی همون تاریخش میگیم، زیر دار رفت و واسه را دار کشیدن. واسه برای خودش نبود کارش، واسه برای خودش جواز داشت. انا کتاب استرمون کم دارم کادر وایرون کردیست. واسه جواز داشت، واسه با برابر دیگر مردم میتونیست که یعنی از اونها دیده، از غریب ها و از شکسته ها دیده، باز واسه را زندگیش خوبتر بود. شاید دور زمانش برای انسانی آسیاب داشت و جواز داشت و انسان خیلی بگیم که زندگیش نظر با دیگر انسان ها خوبتر هست. اما واسه برای خود نه، برای ملت خیست، زیر دار رفت. همچنان مردم قرصک زدن، تماشا کردن و بگیم که قصهش به پایان بردن. برمیگردیم به قهرمان دیگری که ملتش لقای بابای ما ضد روس جنگید، یعنی ضد روس جنگید تا آخر، تا آنی که زیر دار بردن یا که حکم پران دادن و او هم برای آبادی یا نمیدونم رها کردن سرزمین خودش از دست غصبگران روس بگیم که جنگید و تا آخر. حتی که در قصهش میوید او روزها بعد از دستگیر کردنش همون تاریخ روز تا روز تکرار میشود. ببینید
دشمن بعد از دستگیر کردنش از اون میگه تو میدونستی که армияи сурх یعنی خیلی قدرتش بالاست. میگه بله. میگه تو میدونستی که زورت نمیرسید به армияи сурх؟ میگه بله. میگه چرا جنگیدی نباشه زیدی ارتشی سرخ؟ در جواب ابراهیم بیگ بابا میگه که با نام امروز بسمچ یاد میشود. ابراهیم بیگ بابا میگرده میگه که من افضلتر دانستم در میدان یا برای حمایه سرزمین مردن از اونه که در دست شما غلام شدن. یعنی این نمود این انسان قوی و برای وطنش گرچه ملتش لقای باشه هم اینقدر برای سرزمین جان فدایی کرد و تا آخرش ایستاد. وقتی ابراهیم بیگ بابا را گفتن که میتونی که یک بخشش بپرسی بگوی من اشتباه کردم، ما میتونیم شما را حداقل از حکم قتل گردانیم و بگیم آینده باز میبینیم که آزاد کنیم. و ابراهیم بیگ بابا لقای بابا قتل به کله گرفت و بخشش پرسیدن از دشمن یا نمیدونم فروختن وطن سرزمینش این چیزا به کله نگرفت. این قصه امروز تکرار می شود با برادر ظفر، سهراب ظفر. یعنی که بخشش پرس، خطا کردم بگو، اشتباه کردم بگو و شاید ما را آسانتر کنیم، سبک کنیم و شاید رها کنیم یا مثل دیگرانی که آوردیم در آزادی شاید آزاد کنیم. نمیجا میگردی هر روز ویدیو کرده تاجیکستان تینجایی گفته. اما خیلی برادر سهراب مثل بگیم قهرمان های گذشته های ما برای این سرزمینی، برای این وطن، مثل ابراهیم بیگ بابا، مثل واسه بابا ما بگیم که یعنی تصمیم نشد. گفت که نه من اشتباه نکردم، من جنایت نکردم. یعنی خواهی اگر حکم قتلم بتیه من برای وطنم چین در دست شما تصمیم شدن خدمت به آبرو کردن غلام شدن من افضل تر میدونم مردن من. یعنی این تاریخ دوره هر وقت فرزندی انم خیلی غیوری خدشه به دنیا میاره و همه وقت ما مردم قهرمان های خدای نمیتر قربانی کردیم و از پشت او نخستیم، گپ نزدیم یا قصد خونی او را از دشمن نگرفتیم. میفهمی نمید؟ بیا هر ساله قهرمانامون میگیم که یعنی برای تاجیکستان یا پیدایش تاجیکستان یا برای ملتی که امروز در میدان ها رقص میکنن میگردن چی جان فدایی ها کردن برای تاجیکستان شدنش. قهرمان ما از بدخشان شیرینشاه شاه تیمور، قهرمان ما از سوخت بابا جان غفور، قهرمان ما از گوناگون جایها چیکارها کردن که امروز در میدان این ملت میرقصه. این میدان با خونی آن انسان های آمد امروز دشمن قهرمان ملت خودش نام میبره. چقدر جانبازی ها، حتی که حکم قتل، حکم پران، حکم دار، همه اینا این قهرمان گذشته باباهای ما بر دوش گرفتن. امروز نام بسمج، نام دشمن، خائن وطن، وطن فروش
و غیر نام ها خطی دشمن ها، یعنی 100 سال ما بابای خودمون با نام بسمچ نام بردیم و باباهای خودمون که برای این سرزمین جنگیدن ما دشمن نام بردیم، اتمن نام بردیم و آن غصبگرها را ما برات نام بردیم. روسکی نش اسوابدیتلی نام بردیم، یعنی نجات بخشی ما شما هستین گفتین نام بردیم. و قهرمان اصیلی که برای این سرزمین که وطن به کام روس نروه ما دشمن نام بردیم، خائن نام بردیم. هزارها انامی خیلی تاریخ ها تکراران می آید، هیچ برای این مردم ما عبرت نمی شود. رودکی را چشماش کندن، امروز در عالم در دنیا می رقصن می بازن. بابای ما گفته خوارزمی و دیگر انسان ها را عرب ها با حیث زلاجنیک گرفتن بردن که در آرزوی وطن مردن رفتن. امروز این ملت بابای مالیم بدن، باباها تا به کدام روزها آوردن؟ بابا آرزوی دیدار وطن خود مرد رفت. ما در عالم اسلام سهم گذار هستیم. یک بار از غم و درد همون باباهامون ما خبر داشتیم که او چی آرزوها داشتن بر وطن برگشتن، چی دیدارها میخواستن با اکا و دودر خیش تبار یار و برادر رفیق دیدار داشته باشن، چی آرزوها داشت که در اون خانه کلان شده بود یک بار دیگه بشینه در اونجا. اما با کدام روزها در اونجا او زندگی کردن؟ چی روزها بود سری ما؟ بابا گفتم و دهنه گفتی همو گپایتش در زمین دیگرش در آسمان حرس میکنیم امروز. اما بعدی تو باز تو بر این انسان ها بابام گفته از ابراهیم بیک و از واسه و از غیره ها دهان میکشویم. بعد از 100 سال دیگر 80 سال دیگر نسلی تو که خاموش هستی سهراب ظفر بابام بود قهرمان بود گفته باز در مکتب ها درس ها میگذارین مینازین. اما بیا قفوتر میریم از سر میکنیم. چرا رودکی را چشموش ما کندیم؟ کسی اطرافی هاش گپ نزدن و حمایه او را نکردن؟ چرا ده حال ماهای ما بابا میگفتگیامونا عرب باعث زلاجنیک گرفت برد در آرزوی وطن مردن رفتن در بغداد در دیگر جایها و امروز او برای ما قهرمان است، اما ما از حال او نمیدونیم چی حال داشت و چرا باباهای همون زمانهای ما و شما او را حمایه نکردن؟ نگفتن که جا میبری تیره چی به این میرود؟ آیا اختیاری رفته بود انسان ها؟ امروز دروغ های تلاینی که بابای رشدارمون میگفتن با قد کتاب با وزن کتابش با نویسنده های مسلمان تیلا میدادن. کنی شاتی اونو پس کجا کردن تیلا را اونو؟ کتاب نوشتگی باباهای ما تانه می شود، تانه، 1 تانه نه، 2 تانه نه، 10 تانه نه، شاید زیاد شود. کنی او تیله ها کجا رفت؟ تیله های بابات چرا ما دروغ میگیم؟ سبب چی است قدر ما خودمون افن میکنیم؟ چرا ترک شما را قتل کرد دشمن هست؟ عرب دوستی شما هست.
برای چی؟ یا قتل عرب زیاد است، قتل ترک زیاد بود. تصور کرده میتونی حساب کرده؟ من همون را میگم که هر یک چیز را میتونی با نفرت استفاده بری، میتونی با کار خوب. اما امروزی که ما داریم و یک کار دیگر را نفرت میخونیم، فردا بابا فرزندوتون بابام گفته دهن میکشوید. اما این سرزمین قهرمان به دنیا آوردن به پایان نمیبرد، آخر انجام نمیده. این زمین هیچ وقت قصیر از قهرمان آوردن نمیمونه، یعنی قصیر نمیشه. امروز سهراب ظفرم اگر که خب میکرد و میگشت میگو که ما چی کار دارم با زندگی این مردم، و میتونیست که از پای زندگیش باشه. مثل دیگر بیزنسمن و مثل دیگر انسان هایی که ما داریم در تاجیکستان یا برن از تاجیکستان. و من خطیب برادر سهراب ظفر خصوصا در باره اقلیت های کم هم صحبت کردگی است. این مسئله خیلی بگیم یک انسان روشن فکر بود. میفهمین؟ یعنی جای دادن لقای در پارلمان، جای دادن لولی در پارلمان، جای دادن قلق در پارلمان و غیره چیزها ما صحبت میکردیم. و ملت او را اعتراف کردن در او کشور، در پاسپورت نوشتن، در این مسئله ها ما صحبت میکردیم. بسیار فکر سالم داشت. عیناً همین مسئله های اقلیت ها دارم. فقط گفتن در جامعه ای چیزا کمی مردم ایمو که بابا میگفتگی انسان ها هستای در دنیا، این مفکورشون پایان است. اینا نمیدونن که چی گپ است. اینا مفکورشون نمیقپه. این خیال میکنه من هستم و من دیگر کسی نیست. در کنمون بروگ نداریم پوشیم، دوای سمرقند و بخارا و نیمی افغانستان داریم. از ما بود. فهمی نمیره. یعنی امروز وقتی که بالای سریانمون مثل رودکی و مثل سینا و مثل خوارزمی و که امروز بابام میگین، انمون مثل انمون خیلی قهرمان ها مثل واسه، یعنی دایم ظالم داره، تهمت میکنه، باختان میکنه، قتل کشتار میکنه. کدامی از شما امروز حمایه میکنین ایره؟ روز اومد 4 هکتار پخته مان کارید، روز دو موسیقی میرقصیدیم، تمام مالکیت تاجیکستان را بردن، تمام مالکیت آسیای میانه را کشیدن بردن، امروز مسکو ساختن و غیره چیزها ساختن. امروز ما میریم در خانه روز که برات نش میگیم، تی برات نش ми были вместе. Ти نمیدونی چه خیلی تو بودی مستی. اما سهراب خوینی وطن های خلاص اوروس برات سهراب خوین اوروس برات ابراهیم بک دشمن بسماچ اوروس برات واسه خوین هم خلاص. تو اون وقتی که اگر این ملت بیدار نشوه، این ملت وقتی که زیر خواهد چی هستن، غفلت هستن، غفلت سیاه داخل هستن، این کشور آباد نمیشوه. بعد از نبودن امام علی او دیگر نسل های ته امام علی مورد دشمنی کرد، این فایده نداره. امام علی ترا دشمنی کرد، من این وصیت نبیره و نبیرام دا میکنم که بگردین بگین که بابات چی که دم زمونده امام علی دشمنی کرده باشه. خب که بگرده بگه سهراب بابای ما دا دهنش یه تبزه میگم نبیرام.
نسل من وصیت میکنم. وقتی سهراب بردن و زندان کردن 10 میلیون تاجیک شیشتگی در داخلش بردن سهراب و زندان کردن که سهراب برای آزادی تو گپ میزد بابات و بابات در میدان رقص میکرد. فقط یه تا دهنش بزد بود حق نداره نامی قهرمان را گرفتند. چرا این انسان ها میبروین؟ حاضر ما میگم حاضر انسانی که دوا از همون بگیم خوارزمی و دیفا انسانی که دوا از بگیم رودکی میکنه باور کنیم باید دهنش یمش زدن در کار است. چیکار کرد بابات؟ چرا دیفا نکرد بابات؟ چرا در بری خیلی انسان ها نایستاد؟ چرا این انسان ها را ما غریب کردیم؟ چرا بو رفتن در کیم کجاها مردن؟ چرا امروز علمی در نیست؟ یعنی در شاتیت نیست. میفهمینی را؟ فقط گوسفندی برگم کدایی اوری باید در تاجیکستان بحث کنیم. تاجیکستان با پیش، تاجیکستان با پیش، تاجیکستان با پیش. من عادی ترین روزم مثال آوردم براتون گفتم که تاجیکستان 150-170 میلیون دلار رسما سوئد میفروشد. این رسما کاغذی است. اما این را به کاغذی گیریم شاید میلیارد شوه این پول، شاید نیم میلیارد شوه این پول. برای که همه وقت تاجیکستان چقدر پایان نشان میده. من گفتم که 100 میلیون دلار اگر سر تاجیک 10 میلیون تقسیم کنی هر یک داشته 1000 دلاری سالانه میرسه. یعنی ماهانه 83 دلاری میرسه. و اون روز براتون مثال آورده میرم. 100 میلیون شد باقیش نگفتستم 100 میلیون دلار در بالای 10 میلیون تقسیم کنید 1000 دلاری سالانه سر انسان دا میرسه. تو امروز تا تپلینی نداری، تو امروز ترا آب زد رفت و برآمدنی من خیال میکنین من برای از گرسنگیم برآمدم؟ من گرسنه هستم یا من ندارم برآمدم یا من خدمت کشیده نمیتونم؟ ای هموطنم وقتی وطن ما در کام آتش رفته ایستاده است، وقتی ملت کمپیر مادر کودک اینوالید وقتی میبینی که او انسان حق زندگی داره، زندگیش از سگ اروپا پایان است، من هم چه بگیم قلقم باشم فرزندی سرزمین هستم. من درد میکنه ای را میبینم. حدودی اروپا قریب 1 برابر میده تر از حدودی آسیای میانه هست. 28 دولت در آسیای در اروپا جاشیدگی است. در آسیای میانه 5 دولت: قزاقستان، تاجیکستان، قرغیزستان، ازبکستان، ترکمنستان. حدود زمینش 1 برابر قریب از اروپا زیاد است. من براتون مثال آورده ایستادم 10 بار. در اروپا 180 میلیون اهالی زندگی میکنه، در آسیای میانه 80 میلیون اهالی زندگی میکنه. یک سالانه کارکر کردن تیلای ازبکستانی که از آب سیر از دریایی که از تاجیکستان از دیگر جا میکنن از جاشون، یک تیلای ازبکستانی که سالانه میگیره 28 دولت اروپایی قدر تیلا گرفته نمیتونه. نیست، زیاد است. یک سالانه تیلای تاجیکستانی که میگیره 15-16 دولت اروپایی او تیلا را گرفته نمیتونه. ای هموطنم ما از مستی نمیگیم برای شما، ما برای وطن برای تو میگیم، برای آینده میگیم که چی میشیم آینده ما بوده. اگر من امروز شکم خدمت فکر کنم و شرایط خدمت فکر کنم و تا اگر از خودت فکر کنی آینده چی میشه و این کشور؟ بعد میخیزه مینوله مورا فلان آمد کش، دیگر آمد کش، اینه ای آمد زد، اینه ای آمد زد. مورا امام علی زندگی کنی نموند. چی بطره نمونده ایستاده سی امام علی؟ تو یکان گوسفند هستی؟ نه؟ انسان هستی؟ چرا امام علی در تو زوری داره تو زوری نمیکنی؟ چرا نمیبروی در میدان؟ میفهمی؟
اینمی سالانه دودگی سویتی میفروشند در همون 100 میلیون دلار. میگم که 10 میلیون اهالی 10,000 دلاری هر سال بتش سری آدم یک خانواده اگر 4-5 آدم باشه 4-5 هزار دلار سالانه بگیم که از دولت درآمد میگیره. پروست 100 میلیون شبته ولی دیگر شنه ولی دیگر شاید طرف ما کی تاجیکستان 100 میلیون نه او 120 میلیون 150 میلیون نشون میتونه 10 برابر از زیاد سوید میفروشه 5 برابر از زیاد سوید میفروشه. چرا تمام این عیش عشرت کیفیت اولاد رحمانوف حق داره این پولا را چه خیلی فورا استفاده کنن؟ ترکیه برای اروپایی ها دیخ داره، مالایزیا برای اروپایی ها دیخ داره، کمپیر پیرو یگیپت برای اروپایی ها دیخ دارن. در تمام کنج دنیا برای پیر کمپیر اروپایی ها دیخ دارن. مادر موته بیچاره بعضیش در قشلاق تولد میشون از قشلاق نبرآمده میبرن. آیا ما مردم تاجیکستان حقی نداریم که پدر مادرای ما بابای بیبیای ما رفته در دم پیریشون رفته در یگیپت در استانبول ساناتوریو دا دیخ کرده بیاین؟ کنی پولو کنی شرایطو میلیارد افشار کرده در خارج برده تپیده استن. او پولایی که در خارج بردن نه امام علی بلکه از این پیش بردگی انسانو الان دارن حتی پولی لینین استالین از خارج حالی روسیه گرفته نمیتونه الان داره گرفته نمیتونه با تمام قدرتش. ولی ما با یک کلوش دریدگی میتونیم که این پولایی که اینو بروردن در خارج ما را میگردونه میاریم. میتاند بطره برای هموطنی عزیزم او انسان در بدنش قدر که بعد از قفاش نوید کردن جلب کردن این چیز نادرست است و تاجیکستان داره قهرمانی خودش و باز هم میوید. یعنی این چیز پایان نمییابد. فقط متاسفانه که شما عقل شما پایان مییابد که این فکرانی شما پایان مییابد که شما میگین که بیست تاجیکستان ما مسافش از 5 دولت اروپایی کلان است از 4 دولت اروپایی کلان است. سالانه تیلایی که ما میگیریم فلان قدر تیلا داریم که از 10-15 دولت اروپایی تیلای زیاد میگیریم. این قدر ما برق صادرات میکنیم اوران رطوبت سیماب و غیره ها. کجا شده ایستادن این پولا؟ چرا باز ما میریم در خانه روس در دیگر جا غلام میشیم؟ اگر ما این چیز را درک نکنیم شما دا نمیگیم این چیزا را. هموطنم باید تو خوروی در خانه تو بیایی یک کس کار کنه نه تو غلام باشی نه تو کارگر باشی. بسنده است اونمو تیلا و اونمو قوای برقی که میفروشی بسنده است. میفهمی امیر هموطنم ما این چیز درک کردیم میگیم 180 میلیون اهالی در اروپا حدودش کمتر از آسیای میانه 28 نام دولت رجیسترات شدگی 28 ملت زندگی میکنه با فرهنگ پاسپورتی خودشون. ما 2 برابر حدود کلان از اروپا زمین آسیای میانه 5 ملت رجیسترات شدگی است. فقط قتل کشتار بخیلی نمیدونم دیگر چیزا. میفهمی نمیرم و او قدر بایگری که ما داریم این اروپا نه نفت داره نه گاز داره نه دیگر چی داره نه قدر تیلا میتونه بگیره. فقط عقل قطعی کار میکنه. ما همه چی را داریم عقل نداریم. همه چی را خداوند در ما داد از زمین نعمت تیلا اوران گاز رطوبت نمید الومین چه چیزی بگوی داد از خداوند در ما بغرض از عقل. فقط ما عقل نداریم. میفهمین؟ که ما 80 میلیون اهالی در آسیای میانه زندگی میکنیم 100 میلیون آدم از اروپا کمتر هستیم. حدودمون 2 برابر قریب از اروپا زیاد است.
چرا اینا اینقدر بگیم بناز زندگی میکنن و بگیم که ما باشه نان برای خوردن نان ذخیره سالانه مبارزه برده زندگی میکنیم. باز اموال توصیه داده میمونه 3 ساله ذخیره کنیم. من گفته استودم ای آزاد کنیم این سرزمینه، شما از تمام نمی مصیبت میبروین میره، ما و شما میبروین میره. اما از همون 100 ساله ها داره مال ما را میکشه خیتای روسیه میگیره میروه با خیتای ما کشیدگی است و ما باشه غلام در بدر. میفهمید؟ تا امروز داریم اتپلنی نداریم در 33 سال استقلالیتمون خونمون گرم کنیم. میفهمید؟ ما برق نداریم خونمون روشنی کنیم در 33 سال استقلالیتمون. فقط سلفی صورت کدوی امامعلی تماشا کردیم، سلفی بادرینگ تماشا کردیم، سلفی پامیدور تماشا کردیم. فقط امامعلی خودش نشان میده که تاجیکستان سری است و پوری است. اما بعضی امونا خانه‌مون در آرزوی هم پامیدور بادرینگ خوردن میبرن میروند. میفهمید؟ همون انسان هایی که امروز مینازین گذشته قهرماناتون بود واسه و غیره ها، عیناً این همه روزواری بود. همون انسان ها برآمدن مبارزه بردن و گروه رقاصه ها تماشا کردن که چی میشه و عاقبتش، نه در بری او رسیدن. امروز نسل های اونا ما و شما واسه قهرمان بود، واسه جنگاور بود، واسه زور بود. خلاص یگان تایما میگیم واسه رقاصه بود، یگان تایما میگیم ابراهیم بیگ رقاصه بود، یگان تایما میتونیم بگیم سینا رقاصه بود، یگان تایما میگیم که نمیدونم رودکی رقاصه بود. میگن یگان تاتون گفتم میتونه که بگیم خوارزمی رقاصه بود یا دیگر قهرمانای ما. یگان تایما گفتم میتونیم شیرینشاه شاتیمر رقاصه بود. کدامت گفتم میتونه که بابا جون غفور رقاصه بود. کدامت گفتم میتونه که یک انسانی که در این وطن خدمت کرد رقاصه بود گفته. نه پس چرا شما رقاصه میشین؟ پس چرا میبروین میرقصین در پیش امام علی؟ اگر اونا رقاصه میبودن مثل امروزه ما و شما، آیا همین روزا نایل میشیدیم ما؟ چرا در مهنت یک انسان ما میرقصیم اما امروز مثل همون یک انسان دیگر باز مهنت میکنه، ما را همون که دشمن میدونیم، فردا باز فرزنداتون از نام این انسان ها میرقصن و میبازن، میگن که بابام بود. با کدامش با رگ شمی را پیوند میکنه که بابای ما بود. میفهمید؟ زنده باش هموطنم، یه بار نیجه کار فرما. میفهمید؟ اگر سینا و رودکی و غیره قهرمانای ما رقصه میبودن، امروز تو میرقصیدی میارزید میگفتیم و زور بودن میرقصیدن. اما خط دوا از نسل هم خیلی انسان کردن رقاصه بدنت، لعنت بر تو یگان رب با او انسان نداری. تو کدام رقاصه را اولادش هستی؟ تو کدام نمیدونم همون دوره هم عرب اومده بود همون رقاصه کده بود یا بربره از همون بردازاده و کنیززاده شدگی هستی. تو حواس رقصه داری، رقصی کاری نمیدونم یک دختر است. اما تو جوان رفته روز درست شوی درست در دیسکوتک 20 گرم ویسکی قطعی کنج موندن، باز برآمده با برابر امام علی ما 1000 ساله تمدن داریم گفته تعریف کردن. همین است؟ همین است تمدنت؟ همین است فرهنگت؟ کنی فرهنگت؟ درود تا با درودهای دیگر. اگر کمتر سخت درسته باشه منظرت.